به نام خداوند زنده. کتاب 4 اثر فلورانس اسکابلشین، فایل صوتی شماره 20، قسمت پایانی اثر سوم. غنیمت خود را دریابید و قبل از آنکه بخوانند مرا، من جواب خواهم داد و پیش از آنکه سخن بگویند من خواهم شنید. غنیمت خود را دریابید. طریقه تازه بیان این آیه این است که و قبل از آنکه بخوانند من جواب خواهم داد. غنایم سبقت می جویند و پیش از خودتان به مقصد می رسند، اما چگونه باید غنیمت خود را دریابید؟ باید گوشی شنوا داشت که بشنود و دیدگانی بینا که ببیند. اگر نه، غنیمت از چنگ تو خواهد گریخت. برخی از مردم هرگز در سراسر عمر غنیمت خود را در نمی یابند. آنها می گویند زندگی من همیشه با رنج و عذاب همراه بوده و بخت و اقبال هرگز به من رو نکرده است. آنها کسانی هستند که در برابر غنایم خود خفتند یا از شدت تنبلی غنیمت خود را در نیافتند. زنی به چند تن از دوستانش گفت که 3 روز است از بیپولی غذا نخورده است. آنها هم این سو آن سو دویدند تا کاری برایش دست و پا کنند، اما او هیچ از کارها را نپذیرفت، چون هیچگاه زودتر از ساعت 12 از خواب بیدار نمی شد. دوست داشت که در رخت خواب دراز بکشد و مجله بخواند. میل داشت وقتی خودش مجله ووگ و هارپرز بازار می‌خواند، دیگران به او کمک مالی بکنند و زندگیش را تأمین کنند. باید دقت کنیم مبادا دچار خمودگی ذهنی شویم. مدام تکرار کنید که در برابر خیر و صلاحم بیدارم و هرگز فرصتی را از دست نمی‌دهم. بیشتر مردم در برابر خیر و صلاح خود نیمه بیدارند. یکی از شاگردانم گفت اگر آنچه را که به دلم میافتد دنبال نکنم، حتما دچار دردسر میشوم. یکی از شاگردانم برایم تعریف کرد که اطاعت از راهنمود شهودیش چه نتایج حیرت انگیزی برایش به ارمغان آورد. از او دعوت شده که در شهری نزدیک به دیدن چند تن از دوستانش برود. به مقصد که رسید دید کسی در خانه نیست و در منزل قفل است. از قرار معلوم بیرون رفته بودند و منزل نبودند. در کمال ناامیدی دست به دعا برداشت و گفت خرد لایتناهی، با راهنمودی مشخص هدایتم کن تا بفهمم چه باید بکنم. ناگهان نام یک هتل معین به یادش آمد. الهامی نیرومند بود، چون مدام نام هتل با حروف درشت در برابر چشمش ظاهر می شد. تنها آنقدر پول داشت که بتواند به هتل برود و از آنجا یک راست به نیویورک بازگردد. اما هنگام ورود به هتل ناگهان به دوستی قدیمی برخورد که سالها بود او را ندیده بود. دوستش با سلام علیکی گرم توضیح داد که در این هتل زندگی می کند و برای چند ماهی به سفر می رود. سپس گفت راستی در این مدتی که من اینجا نیستم چرا تو در اتاقم زندگی نکنی؟ پولش را قبلا پرداختم و برای تو کوچکترین خرجی بر نمی دارد. شاگردم هم ضمن تشکر قبول کرد و با حیرت به کارکرد قانون معنویت نگریست. او با اطاعت از شهود غنیمت خود را دریافت. هر پیشرفتی حاصل آرزوست. امروز علم دارد به نظریه نیروی آرزوی لامارک باز می‌گردد. لامارک مدعی است که پرندگان به این دلیل پرواز نمی کنند که بال دارند، بلکه از آن رو بال دارند که آرزومند پرواز بودند. یعنی پرواز حاصل فشار نیروی آرزوست. با بصیرت کامل به قدرت مقاومت ناپذیر اندیشه بیاندیشید.
اکثر مردم بیشتر اوقات در ابهام به سر میبرند و از این رو تصمیمات نادرست میگیرند و به راه خطا میروند. دخترک خدمتکار در ازدحام خرید کریسمس به فروشنده یکی از فروشگاه‌های بزرگ گفت: تصور میکنم هیچ روز از سال سرتان به این شلوغی نباشد. فروشنده پاسخ داد: نه، روز بعد از کریسمس شلوغ‌ترین روز ماست، چون بیشتر مردم چیزهایی را که خریده‌اند پس می‌آورند. مردمانی بیشمار به دلیل گوش ندادن به ندای باطن و هدایت شهودی خود هدایای نادرست را انتخاب می‌کنند. فرقی نمی‌کند که به انجام چه کاری سرگرم هستید. در هر صورت هدایت بطلبید. طلب هدایت نه تنها وقت و نیرو، بلکه اغلب یک عمر فلاکت و نکبتبار را میرهاند. هر رنجی زائیده نافرمانی از شهود است. اگر خداوند یا شهود خانه را بنا نکند، بنایانش زحمت بیفایده میکشند. عادت به دلاگاهی را در خود بپرورانید تا همواره در راهی جادویی گام بردارید. و قبل از آن که بخوانند من جواب خواهم داد و پیش از آن که سخن بگویند من خواهم شنید. در کار با قانون معنویت آنچه را که پیشا پیش وجود دارد به منصه ظهور میرسانیم، زیرا هر آنچه میطلبیم پیشا پیش به صورت اندیشه و آرمان در ذهن الهی یا در آن عقل کل وجود دارد. منتها آرزویی صمیمانه یا دعایی صادقانه آن تصویر را در عرصه عینی نیز متبلور می‌سازد. آرمان پرنده در ذهن الهی تصویری بود در اوج کمال. ماهیان به آن آرمان پی بردند و آرزو کردند که پرنده شوند. حال باید دید که آیا آرزوهایتان برایتان بال و ارمغان می آورد یا نه. همه ما باید به چیزهایی به ظاهر محال عینیت ببخشیم. یکی از عبارتهای تأکیدی که همیشه تکرار آن را توصیه می کنم این است: یک خوشی غیر منتظره پیش می آید تا آرزوی به ظاهر محالم را همکنون برآورده سازد. هرگز موانع را بزرگ نکنید. توجه خود را به عظمت خدا معطوف کنید. قدرت خدا را در نظر بیاورید. شخص عادی همیشه سرگرم کلنجار رفتن با مشکلات و موانعی است که نمیگذارند خیر و صلاحش به عینیت درآید. به هر چه توجه کنید با آن یکی میشوید. پس اگر پیوسته متوجه موانع باشید، آنها بزرگتر و بزرگتر میشوند. همه توجه خود را به خدا معطوف کنید و به هنگام رویارویی با مانع مدام در دل بگویید که راههای خدا خردمندانند و چاره‌های او حکیمانه. قدرت خدا هرچند غیبی شکست ناپذیر است. مرا بخوان و تو را اجابت خواهم نمود و از چیزهای عظیم و مخفی که ندانسته ای مخبر خواهم ساخت. برای به عینیت درآوردن خیر و خوشی خود نباید به ظاهر مخالف امور بنگریم. به حساب ظاهر داوری مکنید، بلکه به راستی داوری نمایید. عبارتی را تکرار کنید که به شما احساس اطمینان میبخشد. مثلا بازوی بلند خدا مردمان و شرایط را در بر میگیرد و اوضاع را مهار میکند تا از منافع و مصالحم حمایت کند. در کتاب مقدس میخوانیم: امیدی که در آن تعویق باشد باعث بیماری دل است، اما حصول مراد درخت حیات است.
در آرزوی صمیمانه آری از اضطراب با خواسته خود هم نفحه می شویم و از این رو آرزوی ما در عرصه عینی متبلور می شود. خداوند مرادهای درست دل تو را به تو خواهد داد. آرزوهای خودخواهانه و آرزوهایی که به دیگران صدمه میزنند همواره به خود شخص باز میگردند و به او آسیب میرسانند. اما آرزوی درست را میتوان طنین ندای الهی خواند که پیشاپیش آرمانی است کامل در ذهن لایتناهی. همه مخترعان با آرمان و انگاره آنچه اختراع میکنند به هم نوایی میرسند. در کتابم بازی زندگی و راه این بازی گفتم که در واقع تلفن پی بل میگشت. اغلب 2 نفر در آن واحد به اختراعی دست میزنند، زیرا آنها بر سر یک عقیده هم نوا شدند. اما مهمترین هدف زندگی به انجام رسانیدن طرح الهی است. درست همچنان که تصویر درخت بلوط در تخم آن هست، طرح الهی زندگی شما نیز در هوشیاری برتر خودتان است و شما باید آن الگوی کامل را در امور خود متجلی کنید. آنگاه صاحب حیاتی جادویی خواهید شد، زیرا در طرح الهی همه اوضاع و شرایط همواره عالی و کاملند. وقتی مردمان در برابر خیر و صلاح خود خفته اند، با طرح الهی زندگی خود به پیکار برخاستند. شاید آن زن که دوست داشت بیشتر روز را در رخت خواب دراز بکشد و مجله بخواند، میبایست برای مجلات مطلب بنویسد. اما عادت او به تنبلی نمیگذاشت که آرزوی او برای پیشرفت نمایان شود. ماهیان آرزومند بال زنده و هوشیار بودند و روزهای خود را بر بستر اقیانوس به خواندن مجلات وگ و هارپرز بازار نمی‌گذراندند. ای تو که خوابیده ای بیدار شده برخیز و غنیمت خود را دریاب. مرا بخوان و تو را اجابت خواهم نمود و تو را از چیزهای عظیم و مخفی که آن را ندانسته ای با خبر خواهم ساخت. همکنون غنیمت خود را در میابم، زیرا پیش از آن که بخوانم پاسخم را داده است. نهرهایی در هامون. اینک من چیزی نو به وجود می آورم و آن الان به ظهور می آید. آیا آن را نخواهید دانست؟ به درستی که راهی در بیابان و نهرها در هامون قرار خواهم داد. در باب 43 کتاب اشعیا آیات شگرف فراوان درباره قدرت مقاومت ناپذیر آن خرد لایتناهی و نجات او در وقت تنگنا یافت می شود. هر چقدر هم که رهایی از وضعیتی محال به نظر برسد، عقل کل راه خروج از آن را می داند. هنگامی که آدمی به قدرت خدا توکل می کند، رها از هر گونه قید و بند به عالم مطلق می پیوندد. بیایید این قدرت نهفته را که هر لحظه می توانیم با آن یگانه شویم دریابیم. با خرد لایتناهی یا الوهیت باطن تماس حاصل کنید تا ظاهر مخالف امور از میان برخیزد، زیرا شر حاصل خیالات بیهوده و نادرست آدمی است. در کلاس پرسش و پاسخ از من میپرسند چگونه باید با آن قدرت شکست ناپذیر تماس آگاهانه حاصل کرد و من پاسخ میدهم با کلام خودتان، زیرا از سخنهای تو بر تو حکم خواهد شد. یوزباشی به عیسی مسیح گفت فقط سخنی بگو و خادم من صحت خواهد یافت. چون مرا خواند او را اجابت خواهم کرد. به کلمه خواند توجه کنید
وقتی عبارت تأکیدی حاوی حقیقت را تکرار می کنید، در واقع دارید خداوند یا قانون را می خوانید. اما همیشه گفتم تنها آن عبارتی را تکرار کنید که به دلتان می نشیند، یعنی کلامی که به شما احساس امنیت و اطمینان می بخشد. مردم مدام در اسارت آرمانها و اندیشه‌های کمبودند، کمبود عشق و کمبود محبت، کمبود پول، ثروت، کمبود یار و همدم، کمبود سلامت و صحت و سایر کمبودها. مردمان اسیر مداخله ها و عدم تکمیلند، خفته در رؤیای آدموار. آدم ابوالبشر از مایا یا درخت وهم خوردند و به جای یک قدرت، یعنی قدرت خدا، دو قدرت دیدند، خیر و شر. رسالت مسیح این بود که چشم مردم را به بینش حقیقت بگشاید تا تنها یک قدرت را ببینند، قدرت خدا. ای تو که خوابیده ای، بیدار شده، برخیز. اگر هنوز موهبت نیکویی هست که صاحب آن نشده اید، بدانید که در برابر خیر و صلاح خود خفته اید. اما پس از صدها سال خواب سنگین در اندیشه تبار یا دنیا، چگونه باید از رؤیای آدموار ازداد بیدار شد؟ عیسی مسیح گفت هرگاه 2 نفر از شما در زمین درباره هر چه که بخواهند متفق شوند، هر آینه از جانب پدر من که در آسمان است برای ایشان کرده خواهد شد. این است قانون اتفاق. تقریبا محال است که خود به تنهایی بتوانید خیر و صلاح خود را به روشنی ببینید. اینجاست که حضور مشاور یا دوست به کمک شما می آید و ضرورت دارد. چه بسیارند مردمان موفقی که دلیل موفقیت آنها اعتقاد به همسرشان بوده است. در روزنامه‌ای که با والتر پی کرایسلر مصاحبه کرده بود خواندم در سراسر عمرم هیچ چیز بیشتر از اعتقادی که همسرم از ابتدا تا انتهای زندگیمان به من داشت به من رضایت خاطر نبخشیده است. انگار جز دلا به هیچ کس دیگر نمی توانستم بفهمانم که جاه طلبم. اما به او که می گفتم فوری سرش را به علامت تایید تکان می داد. به گمانم حتی جرأت کردم به او بگویم که قصد دارم روزی استاد مکانیک بشوم. دلا همواره از جاه طلبی های او پشتیبانی کرده بود. تا حد امکان هرچه کمتر درباره کارهای خود صحبت کنید. آن هم تنها با کسانی که به شما دلگرمی و الهام میبخشند، چون دنیا پر از آدم‌هایی است که نفوس بد میزنند، مردمی که تنها بلدند بگویند این که محال است، یا واقعاً که تو زیادی بلند پروازی. اما به محض این که مردم در کلاس‌ها و جلسات حقیقت پا می‌گذارند، معمولاً کلمه‌ای یا آرمانی در بیابان راهی می‌گشاید. البته کتاب مقدس از مقام معینی از دلاگاهی سخن می‌گوید، اما وقتی هماهنگ نیستید، وقتی که خشمگین و منزجر یا هراسان و دودل و نامصمم هستید، در واقع آواره صحرا و گرفتار بیابان شده اید. دودلی و عدم قدرت در تصمیم گیری دلیل بسیاری از بیماری هاست. یک روز که سوار اتوبوس شده بودم، زنی آن را متوقف کرد تا بپرسد این اتوبوس کجا می رود. کمک راننده هم پاسخ داد، اما زن همچنان دودل بود. البته سوار شد، اما هنوز اتوبوس راه نیفتاده بود که پیاده شد. اما به محض پیاده شدن از نو سوار شد. کمک راننده رو به او کرد و گفت خانم تصمیم خودتان را بگیرید. این گفته درباره افراد زیادی صادق است. خانم ها، تصمیم خودتان را بگیرید. انسان شهودی هرگز دودل و نامصمم نیست. راهنمودها و الهامهایش را به او دادند. از این رو جسورانه پیش می رود و یقین دارد که در راهی جادویی و سحرآمیز گام بر می دارد.
به هنگام سلوک در حقیقت همواره برای هدایت راهنمودهای مشخص بطلبید. یقین بدارید که اگر راهنمودی مشخص بطلبید، این هدایت از راه خواهد رسید، گاه به صورت شهود و گاه از عالم خارج. یکی از شاگردانم به نام تام آدا از خیابانی پایین می رفت و دودل بود که آیا به جایی که در نظر داشت برود یا نه. راهنمودی مشخص طلبید. 2 زن داشتند جلوی او راه می رفتند. ناگهان یکی از آنها برگشت و به دیگری گفت: راستی آدا، چرا تو آنجا نمی روی؟ نام آن زن هم آدا بود. شاگردم آن را به عنوان راهنمودی مشخص پذیرفت و به جایی که در نظر داشت رفت و نتیجه کار هم عالی شد. اگر گوش‌هایی شنوا و چشمانی بینا داشته باشیم، به راستی که صاحب حیاتی جادویی خواهیم بود، حیاتی دارای هدایت و بیمانند ترین تدارکات برای هر قدم آن. البته در این ساحت دست از سر عقل برداشته ایم و با هوشیاری برتر یا الوهیت باطن خود تماس حاصل کرده ایم که میگوید راه این است، در آن سلوک بنما. در این عرصه هر آنچه باید بدانی بر تو آشکار خواهد شد و هر چه در دست نداری به تو عطا خواهد شد. چنین میگوید خداوندی که آبهای دریا را شکافت و راهی در آن گشود. چیزهای پیشین به یاد نخواهد آمد و به خاطر نخواهد گذشت. آنان که در گذشته زندگی می کنند تماس خود را با حال اعجاب انگیز از دست می دهند. خدا تنها حال را می شناسد. اینک الحال زمان مقبول است، اینک الحال روز نجات است. چه بیشمارند مردمانی که مدام به احتکار و اندوختن سرگرمند و هراسان از مصرف آنچه که دارند کمبود و تنگ دستی بیشتری را به زندگی خود فرا می‌خوانند. مثلا زنی فقیر که چشمانش چندان سویی نداشت و جایی را درست نمیدید، در شهرستانی کوچک زندگی می‌کرد. دوستی مهربان او را نزد چشم پزشکی برد و عینکی برایش خرید که به او امکان میداد به خوبی ببیند. چندی بعد این دوست او را در خیابان دید که بدون عینک راه می رود. با تعجب پرسید: پس عینکت کجاست؟ زن پاسخ داد: یعنی توقع داری هر روز آن را به چشمم بزنم تا مستعمل شود؟ تنها یک شنبه ها از آن استفاده می کنم. باید کاملا در حال زندگی کنید و فرصتهایی را که به سراغتان می آید بقاپید. اینک من چیزی نو به وجود می آورم و آن الان به ظهور می آید. آیا آن را نخواهید دانست؟ به درستی که راهی در بیابان و نهرها در هامون قرار خواهم داد. این پیامی به همه مردم است. حال به مشکل خود بیندیشید و یقین بدانید که خرد لایتناهی راه انجام آن را می داند. زیرا پیش از آن که بخوانید او پاسخ خواهد داد. عرضه همیشه پیش از تقاضا می آید. خدا هم بخشاینده است و هم موهبت و هم اکنون تدابیر حیرت انگیز خود را می آفریند. وقتی تحقق طرح الهی زندگی خود را می طلبید، از هر آنچه که در طرح الهی نیست مسون می مانید. شاید فکر کنید که خوشبختی شما بسته به این است که چیزی خاص را به چنگ بیاورید. بعدها خدا را شکر می کنید که آن را به دست نیاوردید. گاه وسوسه می شوید که ذهن استدلالی را دنبال کنید و با راهنمودهای شهودی خود به جدال برخیزید. اما ناگهان دست تقدیر به یمن لطف الهی شما را به جای درست می کشاند و خود را در راه جادویی باز می یابید. اکنون در برابر خیر و صلاح خود کاملا بیدارید. گوشی شنوا دارید که راهنمودهای شهودیتان را می شنود
و دیدگانی بینا که راه گشوده کامیابی را می بیند. نبوغ اندرون من آشکار شده، همکنون تقدیرم را به انجام می رسانم. مفهوم باطنی داستان سفید برفی و 7 کوتوله. از من خواستند بر سفید برفی و 7 کوتوله که افسانه است نوشته گریم تفسیری ما بعد و طبیعه بنویسم. در حیرتم که چگونه این فیلم که قصه ای افسانه است به یمن کارگردانی چون والت دیسنی نه تنها دل نیویورک مشکل پسند که دل یکایک مردم این سرزمین را به دست آورد. در اصل این فیلم برای کودکان ساخته شد، اما مردان و زنان سالن سینما را پر کردند. چون افسانه های پریان از ایران و هند و مصر می آیند و از آنها رایحه دلانگیز حقیقت برمی خیزد. سفید برفی شاهزاده خانم کوچولو زن پدری ظالم دارد که به او حسد می ورزد. تصویر زن پدر ظالم در سیندرلا نیز ظاهر می شود. تقریباً کسی نیست که زن پدری ظالم نداشته باشد، چون زن پدر یعنی همان اندیشه منفی که در ذهن نیمه هوشیار خود نقش کرده اید. زن پدر ظالم سفید برفی به او حسد می ورزد و همیشه او را ژنده پوش و پشت صحنه نگاه می دارد. همه اندیشه های منفی با آدمی همین کار را می کنند. زن پدر ظالم هر روز با آینه سحرآمیزش مشورت می کند و از آن می پرسد: ای آینه سحرآمیز روی دیوار، به من بگو کیست آن زیبا رخ شاهوار؟ عاقبت روزی آینه پاسخ می دهد: ای ملکه، هرچه که زیبا و ظریف باشی، اما سفید برفی است آن که از تو نازنین تر است. این پاسخ ملکه را به خشم می آورد و تصمیم می گیرد که سفید برفی را به جنگل بفرستد تا به دست یکی از خادمانش کشته شود. اما وقتی سفید برفی التماس کنان از خادم ملکه می خواهد که او را نکشد، دل خادم به رحم می آید و او را در جنگل رها می کند. اما جنگل پر است از حیوانات وحشی و دامها و خطرات. سفید برفی از وحشت به زمین می افتد و درست در همین لحظه غیر منتظره ترین واقعه پیش می آید. دوست داشتنی ترین حیوانات کوچک بالا می خزند و دست به دست قشنگ ترین پرندگان دور او حلقه می زنند. خرگوش ها و سنجاب ها و آهوها و سگ ها و راکون ها و دیگر حیوانات احاطه‌اش می کنند. سفید برفی چشمانش را می گشاید و به آنها سلام می کند. به نظرش موجوداتی صمیمی و دلپذیر می آیند. داستانش را برای آنها تعریف می کند و آنها هم او را به خانه کوچکی هدایت می کنند که سفید برفی آنجا را از آن خود احساس می کند. این پرندگان و حیوانات صمیمی و مهربان مظهر راهنمودهای شهودی یا الهامهای خود ما هستند که همواره آماده‌اند تا ما را از جنگل برهانند. اما معلوم می شود که خانه کوچک از آن 7 کوتوله است و چون خانه ای درهم برهم و نامنظم است، سفید برفی و دوستانش شروع می کنند به نظافت و جمع و جور کردن خانه. سنجاب ها با دم خود زمین را جارو می کنند و گرد و خاک را می روبند. پرندگان با نوک خود چیزهای اضافی را از وسط اتاق بر می دارند و سر جایش می گذارند و از شاخهای گوزن کوچولو به جای جالباسی استفاده می کنند. وقتی 7 کوتوله از کارشان که حفاری طلا بود برمیگردند، می‌بینند که همه چیز عوض شده است. سرانجام سفید برفی را که روی یکی از تخت خوابها به خواب رفته پیدا می‌کنند. صبح سفید برفی داستان خود را برای آنها تعریف می‌کند و برای خانه‌داری و آشپزی در خانه 7 کوتوله می‌ماند و همه خوشحال می‌شوند. 7 کوتوله مظهر نیروهای حمایتگر پیرامون ما هستند.
در این اثنا زن پدر ظالم دوباره با آینه اش مشورت می کند و آینه به او می گوید بالای تپه ها زیر سایه آن جنگل سبز، آنجا که 7 کوتوله خانه دارند، سفید برفی مخفی شده و آه ای ملکه چه بسیار از تو زیباتر است. این پاسخ ملکه را به خشم می آورد و به لباس و قیافه پیرزنی عجوزه در می آید و با سینی زهرآلود در دست روانه جنگل می شود و سفید برفی را در خانه 7 کوتوله به چنگ می آورد. می کوشد با سیب بزرگ سرخ وسوسه اش کند. پرندگان و حیوانات می کوشند به سفید برفی حالی کنند که مبادا به سیب دست بزند. سعی می کنند که به دلش بیندازند که آن را نخورد. با بیم و هراس دور و بر او را می پایند و به سیب هجوم می برند. اما سفید برفی نمی تواند در برابر سیب مقاومت کند و همین که به آن گاز می زند از پا می افتد. بیهوش نقش زمین می شود و ظاهراً می میرد. اکنون همه پرندگان و حیوانات شتاب زده در پی 7 کوتوله می روند تا آنها را به نجات سفید برفی بیاورند. اما دیگر خیلی دیر شده، چون سفید برفی جان داده است. همه از غصه سرشان را پایین می اندازند. اما ناگهان شاهزاده وارد می شود و سفید برفی را می بوسد. چشمان سفید برفی آهسته باز می شود و دیگر بار به زندگی باز می گردد. آنها عروسی می کنند و تا آخر عمر در نهایت خوشبختی با هم به سر می برند. طوفان وحشتناکی نیز ملکه یا زن پدر بدجنس را با خود می برد. و بدین ترتیب اندیشه منفی برای ابد سر به نیست می شود. شاهزاده مظهر طرح الهی زندگی شماست و هرگاه که بیدارتان کند تا به ابد در سعادت خواهید زیست. این است افسانه پریانی که دل نیویورک و یکایک افراد این سرزمین را ربوده است. حال دریابید که زن پدر ظالم شما چگونه استبدادی در ذهن نیمه هوشیارتان بنا کرده است. حتما نوعی اعتقاد منفی است که در همه امورتان چهره می نماید. مردم می گویند خیر و صلاح هم همیشه دیر به سراغم می آید، یا اینکه چنان فرصتهایی را از دست دادم که نگو و نپرس. ما باید همه این فکرها را وارونه کنیم و مدام تکرار کنیم. در برابر خیر و صلاح خود بیدارم و هرگز فرصتی را از دست نمیدم. ما باید تلقینهای دلتنگی آور زن پدر ستمگر را سر به نیست کنیم و هوشیاری ابدی بهای رهایی از شر این اندیشه های منفی است. هیچ مانعی نمیتواند سر راه طرح الهی زندگیم بایستد یا ظهور آن را به تعویق افکند. نور نورها بر راهم میتابد تا راه گشوده توفیق را آشکار کند.